أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام خوب علیکم. هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ الحمدللہ شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. رب شما شب هم شما انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. همچنین زنده باشید. زنده باشید. امیدوار هستم دوستان هر وقت خوبی و زندگی خوبی داشته باشید انشاءالله. انشاءاللہ. بله. شما هم همچنین. سلامت باشید دوستان. بله خیلی خوب. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله آقا. بله آقا. ما دوستان چه میخوانیم امشب؟ دوستان ما امشب چه میخوانیم؟ درس درس پنجم. ما امشب درس پنجم میخوانیم. درس پنجم میخوانیم. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله درس بله. پنجم میخوانیم. بله درس پنجم چه کسانی مطالعه کردند؟ بله آقا. همه شما دوستان مطالعه کردید درس پنجم؟ بله آقا. خب بله بفرمایید. خب شبیه زینب صدای من میرسد؟ سلام، شما خوب هستی؟ و علیکم السلام و رحمت الله. شما خوب هستی؟ خوبم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله آنا هم خوبن. خانواده شما چه آنا خبر؟ هم خوب هستند. خب نور معصومه سلام، شما خوب هستی؟ نور معصومه. خب سیده ایران سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوب؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آقا انا خوبم. خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستند. شما چه بیان میکنی امشب؟ آقا امروز میخوام خاطره‌ای از دوران کودکی بیان کنم. بله بفرمایید. خاطره‌ای از دوران کودکی بیان کنید. زود بیان. دوستان بقیه دوستان این را بنویسید. بقیه دوستان این را بنویسید. درس پنجم واژه‌های جدید همه شما دوستان بنویسید. همه شما دوستان بنویسید. بله شما بیان کنید. شما سیده ایران بله آقا. بفرمایید. آقا صدا من میرسد؟ بله صدای شما میرسد. بله آقا. بفرمایید. بسم الله الرحمن. اسم یاد ایران زهرا است. مادرمان ما را صبح بیدار می‌کرد، مسواک به دستمان می‌داد. میکرد. در دوران کودکی مادرم مرا ساعت مسواک 5 به صبح بیدار دستمان میکرد. می‌گرفت و همراه او نماز می‌خواندیم. بعد از آن ما را برای میخواندم. بله آپ اپنا بتا رہی ہیں نا. من با بله مادرم آقا. نماز میخواندم. بله بله. بعد از آن من را برای رفتن به مسجد آماده می‌کرد و من به تلاوت قرآن ایشون مرا برای دانشگاه آماده میکرد، برای مدرسه آماده میکرد. بله بله برای مدرسه آماده می‌کرد و من به تلاوت قرآن کریم می رفتم. وقتی از آنجا بازی می‌گذاشتم مادرمان ما را برای مدرسه آماده می‌کرد و صبحانه سپس پدر بزرگم ما را به دو چرخه به مدرسه می‌رساند. با دو چرخه به مدرسه میرساند.
माजी इस्तेमरारी है ना, मामी रसांद पहुंचाते थे. शान रोज़ी बाद तातीली मदरसे पिदर बुजुर्गम मरा बे बाजार पर मी बुर्द, खेली मी कुर्सी बुर्द, माजी इस्तेमरारी बोल रही हैं आप, बचपन के जमाने की बात है. मी बुर्द भले बाजार में बुर्द खेली कुर्सी में बुदम वक्ती از किनारे दस्ते फरोश आये मेवा چه شد صدای شما قطع شد؟ خیلی خوب. شما مشکل اینترنتی داری پس. اینجا دوستان سائم بطول سلام، شما خوب هستی؟ شما سلام آقا خوبم. سلام سیدہ ایرم خوب است. ہمیں بے خندے دو اما من ہمیں شروع بے خندے کر دیں. آن مرد میوہ فروش انگور شادی پہ نوازشم کرد. من با شوق میں خواستم فوراً انگور بخورم اما گفت رانی من انگور را شسته بخور. بعد مرا به دکان زرگر برد. آنجا انگورها را شستند و به من دادند. در حالی که مشغول خوردن انگور بودم زرگر گوشهایم را سوراخ کرد و برایم گوشواره انداخت. آن گوشواره ها یادگار پدر بزرگم هستند و من تا امروز آنها را با عشق و دقت نگه داشتم. بله امروز هم دارم. امروز هم بله بله آقا احسن خیلی عالی بود. سائم دوستان اینجا دقت کنید، سائم الان بعد از این اینجا دقت میکنید دوستان، نوشتید همه شما دوستان نوشتید؟ بله آقا. اینجا فقط دقت کنید، فراموش نشدنی. فراموش نشدنی. نگاه کنید، عید نزدیک است. عید نزدیک است. عید نزدیک است. تعطیلات عید، مثلا تعطیلات عید نزدیک است. تعطیلات عید نزدیک است. و من برای عید روز شماری میکنم. من برای عید دوستم نیز برای عید روز شماری میکنند. دوستم نیز برای عید روز شماری میکند. برای عید لباس جدید برای اینکه در عید لباس جدید بپوشد. برای عید لباس جدید بپوشد. یعنی چی دوستان؟ یعنی عید نزدیک است. من بله برای عید روز شماری میکنم. دوستم نیز برای عید روز شماری میکنم. بله برای اینکه لباس جدید میپوشد. آن روز لباس جدید میپوشد. بله بالاخره یعنی سرانجام آن روز فراموش نشدنی فرا رسید. بالاخره آن روز فراموش نشدنی فرا رسید. دیکھیے فرا رسیدن دیکھیے جیسے ہے نا برداشتن ایسے اس میں لفظ فرا پیشوند ہے، پہلے لگنا فرا فلا می فرا می رسید. بلے فرا نیمی رسید. بلے فرا رسیدن یعنی آ جانا، پہنچ جانا. یعنی میں عید کے لیے روز شماری کر رہا تھا، دن گن رہا تھا. ہوتا ہے نا بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، خاص کر کے اسٹوڈنٹ اور طلاب کرتے ہیں، جب چھٹیوں کے دن نزدیک آنے والے ہوتے ہیں کیلنڈر پاس رکھتے ہیں، کیلنڈر پہ پین سے پھیرتے رہتے ہیں، اتنے دن باقی رہ گئے چھٹیوں کے، اتنے دن باقی رہ گئے. بلے منو دوستم برای تعطیلات عید روز شماری می کردیم. دوست دیگرم نیز برای تعطیلات عید روز شماری می کرد. بالاخره آن روز فراموش نشدنی فرا رسید.
بھلے آقا ایک بار اور بول دیجیے گا. بالآخره سرانجام آن روز فراموش نشدنی فرارسید. سرانجام آن روز فراموش نشدنی فرارسید. بالآخر یعنی سرانجام یعنی آخرکار وہ ناقابل فراموش دن آ گیا. آخرکار وہ ناقابل فراموش دن آ گیا. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ بھلے خیلی خوب. الان بالترتیب اینجا من در حالی که برای خریدن لباس بازار می رفتم. من در حالی که برای خریدن لباس عید بازار می رفتم دوستم را دیدم. من در حالی که به طرف بازار می رفتم دوستم را دیدم. دوستم را دیدم. دوباره من نشنیدم. من در حالی که برای خریدن لباس به بازار می رفتم. من در حالی که برای عید در بازار لباس می خریدم ایسے بھی کہہ سکتے ہیں. من در حالی که در بازار برای عید لباس می خریدم دوستم را دیدم. من در حالی که برای عید لباس می خریدم که دوستم را دیدم. دوستم خیلی غمگین بود. دوستم بله به خاطر پیدا نشدن دکتر غمگین بود. دوستم برای پیدا نشدن به خاطر پیدا نشدن دکتر بله غمگین بود. دوستم به خاطر پیدا نشدن دکتر غمگین بود. چون دکتر در زندگی دوستم خیلی مهم بود. مهم است. چون دکتر برای زندگی دوستم خیلی متوجہ ہستی دوستان؟ من هم آشنایی کافی نداشتم که یک دکتر پیدا کنم. من آشنایی کافی نداشتم که یک دکتر پیدا کنم. من آشنایی میرے پاس بھی کوئی پوری تعلقات نہیں تھے، آشنائی پوری نہیں تھی جو میں ڈاکٹر تلاش کر سکتا. بے ہمین خاطر من بے دوستان دیگر نزد دوستان دیگر رفتم. بے ہمین نزد دوستان دیگر رفتم و ماجرای دکتر را به آنها گفتم. یکی از دوستانم گفت من یک دکتر را می شناسم ولی ایشان یتیم است. یکی از دوستانم گفت من دکتر می شناسم ولی یتیم است. من یک دکتر را می شناسم ولی ایشان یتیم است. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں نے فہمیدم آگا. آپ نے ایک بار دانم کا استعمال کیا، ایک بار شناختن کا، دونوں کا تو معنی سیم ہے. یعنی میں نے کیا کہا؟ اگر ایک بار دوبارہ سے ایک جملہ ریپیٹ کریے. آپ نے ایک جملے میں من نزد دوستان دیگر رفتم و ماجرای دکتر به آنها گفتم. یکی از دوستانم گفت من یکی از دکتر را می شناسم یا مثلا یکی از دکتر را می دانم، ایک ہی بات ہے. من یک دکتر را می دانم ولی ایشان یتیم است. بقیه دوستان اون بله دوستم را تشویق کردن که شما با ایشون ازدواج کن. بله
ولی دوستان گفت ولی دوستان بلے ہم بلے مادر و پدر ہمسر ہم لازم دارم مادر و پدر ہم لازم اگر پدر اگر مادر ہمسر نہ باشد من چه کسی راضیت می کنم اگر مادر همسر ندارد اگر من چه کسی راضیت بله کنم اگر دکتر مادر نہ داشته باشد من چه کسی راضیت می کنم اگر دکتر مادر نداشته باشد من چه کسی من کسی را اذیت ہاں یعنی اگر میرے یعنی اگر ڈاکٹر کی ماں نہیں ہوئی تو میں کسے ستاؤں گی تو لذا دوستم تصمیم گرفت کہ با یک دکتر دیگر ازدواج کند لذا تصمیم گرفت که من یک دکتر دیگر ازدواج کنم وقتی دوستم گفت من چه کسی را اذیت می کنم من با چهره خندان اتاق رفتم وقتی وقتی دوستم من گفت چه کسی را اذیت کنم من چهره خندان به اتاق رفتم من یک چهره خندان به اتاق رفتم و برای بله بقیه دوستان همه دوستان الان به دنبال یک دکتر هستند باقی دوستان الان به دنبال یک دکتر هستند به دنبال یک دکتر دیگر هستند یعنی دنبال کے معنی پیچھا بھی ہے دنبال کے معنی تلاش میں یعنی ایک دوسرے ڈاکٹر کی تلاش میں ہیں بھلے بولے بعض آقا دوست جو ہے ایک دوسرے ڈاکٹر کی تلاش میں ہیں بھلے بھلے دوستان متوجہ شدی وقتی من در بازار بله از کنار او گذشتم وقتی من از ایشان متوجه یعنی ایشان اینقدر دوستان اینقدر غمگین بود که وقتی من از کنار او گذشتم ایشان متوجه نشد دوستان اینقدر غمگین بود که من از کنار او ایشان متوجه نشد یعنی میری فرینڈ اتنی غمزدہ تھی ٹینشن میں تھی کہ میں ان کے پاس سے گزرا انہیں توجہ ہی نہیں تھی پہچان والے توجہ ہی نہیں تھی ذہن ان کے پاس بلے متوجہ نہ شد بلے شاید به خاطر پیدا نشدہ نے بلے شاید بلے ایشون من فکر کردم کہ شاید مشکلی دارد دوستم یک مشکلی دارد من فکر کردم که دوستان یک مشکلی دارد وقتی من متوجه شدم مشکل او پیدا نشدن دکتر است من به او گفتم دوستم صبر کن انشاءالله یک دختر خوبی پیدا میشه وقتی من متوجه شدم بولیے وقتی من کہ مشکل دوستان پیدا نشدن دکتر است مشکل دوستان پیدا نشدن فکر کردم وقتی من متوجه شدم که مشکل دوستان پیدا نشدن دکتر است من به او گفتم دوستم صبر کن یک دکتر خوبی انشاءالله پیدا میشه من به او گفتم دوستم صبر کن انشاءالله یک روز همه شما دوستان می توانی اسم اون دوست من چیست بله آقا من میدانم چه کسی میداند اسم اون دوست چیست من آقا من بله تحسین فاطمه شما میدانی اسم آن دوست چیست چه شد تحسین فاطمه آقا شاید
شاید خجالت میکشیه. بولیے. آن کنم دوستان شما میدانی ساما فاطمه رضوی اسم آن روز چیست؟ نه آقا شما نمیدانی؟ نمیدانی؟ نه کسی نه. متوجه نشد اسم آن روز چیست؟ بله. پاک کنم دوستان. بله آقا. پاک کنم. آقا احسن خیلی خوب بیان خوب شد. بله انشاءالله من فکر میکنم یک همسر خوبی برایش پیدا میکنیم و بعد از آن به خدا شکر هم میکنیم. و بعد از آن از خدا شکر نه میکنیم. از خدا تشکر، به خدا شکر میکنیم. به خدا شکر میکنیم. میری آواز آ رہی ہے؟ بله تحصیل فاطمه متوجه شدید؟ سلام خوب است شما؟ خوبم، سلام خوبم، ممنون. شما خوبی؟ خوبم ممنون. من یک داستانی گفتم، شما متوجه شدید این داستان؟ بله آقا من میگویم ولی نمیدونم چرا آواز من صدای بله من صدای من میرسد الان بله میرسد. ولی این داستان جالب بود. بله آقا یک خیلی روز جالب. فراموش نشدنی. بله آقا بله یک خیلی روز جالب، داستان خیلی بله جالبی بود. دوستان بله صاحب آقا. بطول الان بفرمایید شما. سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم، ممنون. شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستن، خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها هم خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما چطور؟ شما چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. بفرمایید شما چی بیان میکنی امشب؟ من امشب فقط چند جمله درباره عید بله نوروز. بفرمایید. سلام، اسمم سایمون بطوری است. من پاکستانی هستم و در پنجاب زندگی میکنم. من میخواهم که این شب درباره عید نوروز بیان کنم. عید نوروز یکی از مهمترین جشن‌های ایرانی است. این عید در آغاز فصل بهار یعنی روز اول فروردین برگزار می شود. بله مردم برای عید لباس نو می خرند. در این روز خانه های خود را تمیز می کنند و لباس های نو می پوشند. خانواده ها جمع می شوند، به دیدار یکدیگر می روند و به بزرگان خانواده شان احترام می گذارند. یکی از سنت های زیبای نوروز سفره 7 سین است که آن روز روی سفره 7 چیز با حرف سین می گذارند مثل سیب، سبزه وغیرہ وغیرہ. بله عید نوروز نشانه امید، دوستی و شادی است. احسن. دوستان متوجه شدید یا نه؟ همه شما دوستان متوجه شدید یا نه؟ بله آقا. این الان دقت کنید. اجزای جمله اجزای جمله یعنی پارٹس آف جملے، جملہ کے پارٹ، جملے کے پارٹ. ہم سب جانتے ہیں جملے میں ایک تو نہاد ہوتی ہے جس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے، اور ایک فعل ہوتا ہے. نہاد فعل، نہاد فعل. یاد ہے سب سے چھوٹا جملہ نہاد اور فعل سے مل کے بنتا ہے. مثلا برف کے بارے میں بتا رہے ہیں. کس کے بارے میں؟ فعل کیا ہے؟ می بارد. برف می بارد. می بارد. برف می می بارد. برف می بارد. بله می بارد. او مثلا زہرا مثلا آمد. او آمد. سب سے چھوٹا جملہ دو چیزوں سے مل کے بنتا ہے، ایک نہاد ایک فعل. نہاد بچه میگویند نهایت نهاد. بله جزئی از جمله است که درباره آن خبر داده می شود یا درباره آن سوال می شود. نہاد جملے کا وہ حصہ ہے جس کے بارے میں بتایا جاتا ہے، خبر دی جاتی ہے یا اس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے. بھلے بله دیکھیے برف کی خبر دی جا رہی ہے، برف برس رہی ہے، یا برف عبارت یا سوال، یا تو برف پہلے آیا والے نشان آمد سوال کیا. نہاد جملے کا وہ حصہ ہے جس کے بارے میں آپ کو پوچھا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے. فعل جس سے کے ذریعے سے
نہاد کے بارے میں خبر دی جاتی ہے. بھلے گزارے. بھلے آگا. خوب جملہ اس سے بڑھنا شروع ہوتا ہے. ایک آتا ہے نہاد. نہاد دقت میں فرمائے دوستان. بھلے مفعول آگا. نہاد مفعول نشانی مفعول. نشانہ مفعول ہے مفعول کی نشانی علامت. نہاد مفعول نشانہ مفعول اور فعل. نشانہ مفعول اور فعل. مثلا نہاد کس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے؟ مثلا صحرا. صحرا مثلا فاطمے. فاطمے متوجہ ہے دوستان. بھلے آگا. می ویرا می قرآن. بھلے می ویرا می قرآن. فاطمے می ویرا می قرآن. تو را جو ہوتی ہے مفعول کی نشانی ہوتی ہے, اور مفعول کی نشانی بعض جگہ ہوتی ہے تب بھی لکھتے نہیں ہیں. لکھ بھی دیتے ہیں نہیں بھی. مثلا فاطمے می وے مفرد بھی کہہ سکتے ہیں, فاطمے می وے را مفرد بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن فاطمے می وے مفرد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہاں را نہیں ہے یا یہ مفعول نہیں ہے. ہے متوجہ شدید دوستان یا نا. فاطمے می ویرا می قرآن. فاطمے میویرا فاطمے بھلے صحرا را تشویق می کند. فاطمه زهرا را تشویق می کند. فاطمہ جو ہے وہ زہرا کو تشویق کرتی ہے, رغبت دلاتی ہے. متوجہ شدید دوستان یا نا. تشویق کردن کے معنی انکریج کرنا ہوتا ہے. انکریج کرنا جانتے ہیں؟ بھلے تو نہاد جملے کا وہ پارٹ ہے جس کے بارے میں پوچھا یا بتایا جا رہا ہے. فعل اس کے ذریعے سے بتایا جاتا ہے کام. ٹھیک ہے. مفعول کسے کہتے ہیں؟ جس کے اوپر فعل واقع ہو رہا ہے. تشویق کسے دلائی جا رہی ہے؟ زہرا. کھایا کیا جا رہا ہے؟ کھایا کیا جا رہا ہے؟ میوہ پھل. تو یہ مفعول سمجھ میں آیا نہیں؟ کبھی کبھی جملہ اس سے بھی بڑھ جاتا ہے. کبھی کبھی جملہ بڑھ جاتا ہے. مثلا وہ کیا ہوتا ہے؟ نہاد. نہاد متوجہ سے دوستان یا نا. اس کے بعد قید زمان. نہاد اس کے بعد قید زمان, پھر مفعول نشانہ مفعول فعل. اس کے بعد فعل. بس دقت فرمائی. پہلے دیروز زمانی کتنا ہے؟ کل. دیروز بری روز پردہ پارسال سال گزشتے روزال کال. پہلے پنشنبے ماہ قابل سال قابل. بھلے فاطمے دیروز متوجہ شدید 2 کلو کتنے 2 کلو میوے. 2 کلو میوے خرید. مثلا خراب بھی ہو سکتا ہے, لگا بھی سکتے ہیں نہیں. بھلے فاطمہ دیروز 2 کلو میوے را خرید. فاطمہ نے کل 2 کلو پھل خریدے. متوجہ ہے. بھلے آگا. مثلا نگاہ کریں دوستان. زہرا زہرا بھلے دیشا. دیشا میں نہیں کر رہا. دیشا سپرے. سپرے یعنی دسترخوان. پہن کر نہیں پھیلا. زہرا دیشا سپرے پہن کر. زہرا نے کردار دسترخوان کو بچھایا. متوجہ شدید یا نا. یہ ہے اجزائے جملے. سب سے چھوٹا جملہ 2 چیزوں سے مل کے بنتا ہے. ایک نہاد ایک فعل. پھر بڑھتا چلا جاتا ہے. نہاد کے بعد ایک مفعول ایک نشانہ مفعول ایک فعل, یا پھر نہاد کے بعد فعل زمان بھی آ سکتی ہے. متوجہ شدید یا نا دوستان. بھلے آگا. ہمیشہ کا دوستان متوجہ شدید. پاک کو نام بھلے آگا.
متعلق کنید انشاءاللہ راحت است این چیز این مطلب خیلی راحت است. تو الان دقت کنید بفرمایید مخالف جشن چیست دوستان؟ مخالف جشن عزا، مخالف جشن عزا. من مراسم من مراسم جشن تولد رفتم، من مراسم عزا رفتم. بله سرانجام آن روزه فراموش نشدنی فرا رسید. مخالف سرانجام یعنی آخر کر بله در ابتدا سرآغاز. دوستان مخالف سرانجام سرآغاز یا در ابتدا؟ در ابتدا. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بھلے آقا. تو مخالف غمگین دوستان غمگین نیست. شاد ولی شاد است. شاد متوجه شدید دوستان؟ مهم این مطلب دوستان خیلی مهم است. این اهمیت خیلی مهم است ولی آن را بی اهمیت است. اهمیت ندارد، بی اهمیت است. بی اهمیت. متوجه شدید؟ بھلے دقت کنید. مخالف شکر کردن، مخالف ناشکری کردن. نشاد فاطمه صدای منوی رسد وافیه زینب. وافیه مخالف شکر کردن، وافیه مخالف شکر کردن، ناشکری کردن. ناشکری کردن. بله مخالف فراموش کردن شبیه زینب. بله آقا. فراموش کردن. یاد گرفتن بله فراموش کردن یعنی بے یاد یعنی بھول جانا. بھول جانا، ذہن میں آ جانا. بے یاد بردن آوردن، بے یاد آوردن. تعظیم فاطمه، ایثار فاطمه، صدای من میرسد طاهر بتول نور معصومه، ایمان زهرا صدای من میرسد. تشویق کردن، مخالف تشویق کردن، تنبیہ کردن. تنبیہ کردن. متوجہ شدید دوستان؟ مخالف خندان، خندان به طرف دوستان رفتم. خندان یعنی ہنستے ہوئے. مخالف گریان روتے ہوئے. گریان. مخالف خندان میشه گریان. ہمیں اس دوستان الان متوجه شدید یا نه؟ ہمیں یہ ان مخالفہ متوجه شدید؟ چه کسی متوجه نشد؟ زینب بی متوجه شدید؟ نشاد فاطمه، تعظیم فاطمه، ایثار فاطمه، نیلوفر علی، آقای غلام الله عرشی حسین صدای من میرسد؟ بله دوستان کسی از شما به خانم عصمت زنگ زد یا نه؟ کسی از شما به عصمت فاطمه هم زنگ زد یا نه؟ چه کسی مباحثه میکنند با خانم عصمت فاطمه؟ زنگ زد آقا من فقط SMS فرستادم. بله برادرش فوت کردن. بله برادرش از دنیا رفتن دوستان. بله برادرشون از دنیا رفتن چند روز قبل. بله در وقتی اینجا امتحان بود بله بهشون SMS بدهید، ازش بپرسید، تسلی بدید. برادرشون از دنیا رفتن، به رحمت خدا پیوستن. خداوند انشاءالله رحمتشون کند انشاءالله. روحش شاد انشاءالله. خب دوستان اینجا دقت کنید. همه شما دوستان ایثار فاطمه صدای من میرسد. تعظیم فاطمه، تعظیم فاطمه ایثار هستند. ایثار فاطمه هم هستند. کتاب سوم درس چندم؟ درس پنجم. دقت فرمائید دوستان یا نه؟ بھلے آقا.
بله آقا دقت کنید بله فقط دقت کنید. در این درس می‌آموزیم یک روز فراموش نشدنی، یک روز فراموش نشدنی. متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. تو دقت کنید پس یک روز فراموش نشدنی دقت کنید، یک روز فراموش نشدنی دقت کنید. واژه‌های جدید نوشتیم، اجزای جمله خواندیم، اجزای جمله خواندی. یک روز فراموش نشدنی. چه کسی میخواند؟ من آقا. شما صائم بطول میخوانی؟ صائم بطول گفتن؟ بله آقا. بله بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. روزهای پایانی زمستان بود. یکم بلند سردیوں کی بخوانید لطفاً، یکم بلند بخوانید. روزهای پایانی زمستان بود. روزهای سردیوں کے پایانی دوستان ہمیں دوستان با دقت بخوانید. روزهای پایانی بله آقا. زمستان بود. بله بفرمایید. سردیوں کے آخری دن تھے. آخری دن تھے. بله. مردم برای جشن عید نوروز آماده می شدند. لوگ نوروز کی عید عید کے نوروز جشن کے کی لیے تیار ہو رہے تھے اور برائے خریدن لباس عید به بازار می رفتند اور عید کے کپڑے خریدنے کے لیے بازار جا رہے تھے. فاطمه نیز مانند بسیاری از کودکان و نوجوانان برای خریدن لباس روز فاطمہ شماری بھی میکرد. فاطمہ بھی فاطمہ بھی مانند بسیاری بچوں کودکان و اور نوجوانان بہت سے نوجوانوں اور بچوں کی طرح لباس خریدنے کے لیے روز شماری میں کر گر دن رہی تھی. شمار کر رہی تھی. چون پوشیدن لباس های عید رفتن به خانه بزرگ طرحها و دیدن بستگان و دوستان برایش بسیار لذت بخش بود کیونکہ عید کے نئے کپڑے پہننا، اپنے بڑوں کے گھر جانا، بزرگوں کو دیکھنا اور رشتہ رشتہ داروں داروں اور اور دوستوں دوستوں سے سے ملاقات برایش بسیار لذت بخش بود. ملنا لذت بخش تھی اور انجام آن روز فراموش نہ شدنی سرانجام قرار رسید. آن روز فراموش نشدنی فرا رسید. آخرکار وہ ناقابل فراموش وہ دن. ناقابل فراموش دن آ گیا. فاطمه ہمراہ خانوادهاش به بازار رفت. فاطمه اپنی فیملی کے ساتھ بازار گئی. در شلوغی بازار با خوشحالی به دنبال کفش لباس های زیبا بود. به دنباله به دنبال بھیڑ والے بازار میں خوشی کے ساتھ جوتوں اور نئے لباس خوبصورت لباس کی تلاش میں تھی کہ دوست ریحانہ رادید بازار کے کی بھیڑ دوست میں اپنی دوست خوشی ریحانہ با خوشحالی نے خوشی به دنبال کفش و لباس های زیبا بود. بله بفرمایید. جوتوں اور خوبصورت کپڑوں کی تلاش میں تھی کہ دوستش ریحانہ رادید کے اپنی دوست ریحانہ کو دیکھا. ریحانہ در حالی کہ بسیار غمگین بود. ریحانہ اس حالت میں کہ بہت غمزدہ تھی. غمزدہ حالت میں تھی. از کنارے فاطمہ گزشت. فاطمہ کے پاس سے گزری. فاطمہ بے طرفش رفت. فاطمہ اس کی طرف گئی. پورا صدا زد. اس کو آواز دی. دوستش برگشت. اس کی دوست پلٹی اور لبخندی بے او سلام کر اور مسکراہٹ کے ساتھ اس کو سلام کیا. فاطمہ پس از سلام و احوال پرسی سوال کر. فاطمہ نے سلام اور خیریت پوچھنے کے بعد اس سے سوال کیا. چرا ناراحتی؟ کیوں پریشان ہو؟ ریحانہ گفت. ریحانہ نے کہا چیز مهمی نیست. اہم چیز نہیں ہے. کوئی مهم چیز نہیں ہے. فاطمہ متوجہ شد کہ دوستش مشکلی دارد. فاطمہ متوجہ ہوئی کہ اس کی دوست مشکل رکھتی ہے. دوبارہ پوچھا ریحانہ جان چرا ناراحتی؟ از اینجا چه کسی میخواند؟ من آقا. آقا بفرمایید. من بفرمایید. پرسین فاطمه گفتن شد. بله بفرمایید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. فاطمه متوجه شد که دوستش مشکلی دارد. فاطمه سمجھ گئی کہ اس کی دوست مشکل رکھتی ہے. دوبارہ پرسید ریحانہ جان چرا ناراحتی؟ اس نے پھر پوچھا ریحانہ جان تو پریشان کیوں ہو؟
ریحانه گفت مادرم مریض است و در بیمارستان بستری است. ریحانه نے کہا میری ماں بیمار ہے اور ہاسپٹل میں بیڈ پہ ہیں، داخل ہیں، ایڈمٹ ہیں. برای خرید داروهایمان به داروخانه رفتیم ولی داروها خیلی گران بودند. میں دوا کی دکان پر خریدنے گئی لیکن دوائیں بہت مہنگی تھیں. ومن پھول کافی نہ داشتا ومن پھولے کافی نہ داشتا اور میں پورے پیسے اور میرے پاس کافی پیسے نہیں تھے. پورے پیسے فاطمہ فاطمه کمی فکر کرد. فاطمہ نے تھوڑا سوچا. سپس گفت لطفاً کمی صبر کن. پھر اس نے کہا تھوڑا صبر کرو. من الان برمیگردم، میں ابھی واپس آتی ہوں. وہ بلا فاصلے نزد پدرش رفت. وہ فوراً اپنے والد کے پاس گئی. وہ مادرش برگشت و ماجرای ریحانه را برای بلا فاصلے نزد پدر و مادر برگشت، فوراً اپنی ممی پاپا کے پاس پلٹی و ماجرائے ریحانه را برائے وہ آنها ماجرای ریحانه را برای آنها توضیح داد اور اس کی والدہ ریحانہ کا واپس داستان اور ریحانہ کی داستان اپنی ممی کو واقعہ پورا سنایا. او به آنها گفت دوستم ریحانه خیلی مهم است. اس نے کہا میری دوست ریحانہ میرے لیے بہت اہم ہے. پدرش آگا بے بخشید، آگا مجھے تو یتیم دکھ رہا ہے، مہم نہیں دکھ رہا ہے. بله دوستم ریحانه یتیم است. او به آنها گفت دوستم ریحانه یتیم است. میری فرینڈ ریحانه یتیم ہے. دری کے تصادف از پدرش دنیا در پارسال در در یک یک تصادف از در دنیا یک رفت. تصادف از دنیا رفت. ان کے پاپا پچھلے سال ایکسیڈنٹ میں دنیا سے رخصت ہو گئے. به نظر من کمک به او از خرید لباس است. میری نظر میں به نظر من کمک به او از خرید لباس عید لازم تر است. میری نگاہ میں لباس عید کے کپڑے خریدنا بله میری نظر میں اس کے لیے اس عید کی کے مدد کپڑے کرنا خرید به نظر من کمک کی به او مدد میری کرنا نظر میں اس کی مدد کرنا عید کے کپڑے خریدنے سے زیادہ ضروری ہے. میری نظر میں اس کی بله متوجه شدید دوستان یا نه؟ بله از اینجا چه کسی میخواند؟ کسی نے کہا تھا اس سے ان کے بعد فوراً خانم سما نے فاطمہ کس نے کہا تھا؟ سما سما فاطمه گفتن. سما فاطمه بله آقا. شما گفتید میخوانی بفرمایید. بله بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. پدر و مادر از تصمیم فاطمه خوشحال شدند. فاطمہ کے والدین اس کے فیصلے سے خوشحال ہوئے و او را تشویق کردند اور اس کی حوصلہ افزائی کی. سپس مقداری از پول خرید لباسهای را به فاطمه دادند. سپس پھر اس کے بعد لباس خریدنے والے پیسے میں سے کچھ فاطمہ کو دیا. او با خوشحالی نزد دوستش ریحانه برگشت. وہ خوشی خوشی اپنے دوست ریحانہ کے نزدیک پلٹی. پول را به او داد، پیسے کو اس نے دیا. پول را به او داد، پیسے اس نے پیسے اس کو دیے. و برای سلامتی مادرش دعا کرد اور ان کی والدہ کی سلامتی کے لیے دعا کی. ریحانه با چہرہ خندان از او تشکر و خداحافظی کرد. ریحانہ نے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ ان کا شکریہ اور خدا حافظی کیا. فاطمه و مادرش فردایی آن روز چند عدد کمپوت و مقداری میوه خریدند. فاطمہ اور ان کے والدہ نے فردایی اگلے دن چند عدد اس سے اگلے دن کین میں کچھ میوے خریدے. وہ برائے عیادت بے بیمارستان رفتند اور عیادت کے لیے ہاسپٹل گئے. آنها از ریحانه حال مادرش را پرسیدند. انہوں نے ریحانہ سے ان کی والدہ کا حال پوچھا. او گفت اس نے کہا به لطف خدا پس از استفاده کردن داروها حالش بہتر است. اس نے کہا کہ خدا کے لطف سے اور دارو کے فائدے سے، دارو کے استعمال سے اس کی ان کی حالت بہتر ہے. ان کی حالت بلیاغا
فاطمه با شنیدن این خبر از تصمیم شنیدن دیروز این فاطمه با شنیدن این خبر از تصمیم دیروز خود بسیار خوشحال از شد. تصمیم دیروز خود خوشحال شد. فاطمہ اس خبر کو سننے کے بعد اپنے کل کے مشورے پہ بہت خوش ہوئی. و خدا را شکر کرد اور خدا کا شکریہ ادا کیا. متوجہ شدی دوستان یا نا؟ بله آقا. دوستان ہمیں یہ شما دوستان متوجہ شدید یا نا؟ خب دوستان اینجا دقت میکنید مخالف خواندیم دوستان ما مخالف خواندیم مخالف جشن ازا مخالف جشن دوستان بلے کنیز فاطمه علیسا فاطمه کنیز فاطمه ایمان زہرا بلے شما بے فرمائید صدای من میرسد صدای شما نمیرسد مولناز فاطمه بلے مخالف جشن خوشحال شکری کردن به یاد آوردن فراموش کردن تشبیه کردن تنبیه تشبیه کردن خندان مخالف خندان نهاد او آمد فعل بر می بارد عید نوروز فرا رسید ریحانه و مادرش خوشحال شدن. یہ نہاد ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اس کے بارے میں، برف کے بارے میں، نوروز کے بارے میں، ریحانہ اور اس کی ممی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. یہ نہاد ہے. پھر نہاد مفعول نشان مفعول اور فعل. علی می بیرا خورد محمود خواہر کوچی کشرہ تشویق کر. محمود نے اپنی چھوٹی بہن کی کیا کی؟ تشویق کی یعنی شاباشی دی یعنی ایک طرح سے. متوجہ شدید دوستان یا نہ؟ بله. نہاد قید زمان مفعول. قید زمان دی روز، دی شب، پارسال، فردا، سال گزشتے، ماہ گزشتے، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب کیا ہے دوستان؟ قید زمان، قید زمان. خوب گلناز باتیں میں نقش ہر ایک ازواج ہارا در جملے ہائی زیر بے گوئی. یعنی کیا مطلب؟ نقش یعنی گلناز باتیں میں نقش یعنی دوستان نقش یعنی رول. نقش یعنی رول. نقش ہر ایک ازواج ہر کلمے کا اس میں آپ رول بتائیے در جملہ ہے زیر نیچے کے جملوں میں. طلبہ کیا ہے؟ مطالعہ مکنت میں کیا ہے؟ طلبہ کیا ہے؟ یہ جملے کا کون سا پارٹ ہے؟ نہاد. خب پدر بزرگ چیه؟ گلناز فاطمه پدر بزرگ من نہاد سال گزشته قید زمان از دنیا را از دنیا رفت فعل من نهاد درست قبل قید زمان لباس هایم آقا لباس جو ہے اسم ہے نہیں مفعول لباس مفعول ہے اور یم لباس هایم ضمیر ہے لباس تو جمع لباس آیا میں کیا ہے؟ جمع ہے وہ مفعول ہے. لباس آیا کیا مفعول ہے؟ را نشانی ہے نشانی یہ مفعول شستن فعل ہے. میں نے 2 دن پہلے اپنے کپڑوں کو دھویا. ماں نہاد ہمیشہ قید زمان اور خدا اسم ہے. را آپ کی اسم کہاں پڑھ لیا؟ وہ اسم کے مفعول پڑھا ہے تو جملے کے پارٹ یہ تو ہے نہاد قید زمان مفعول نشان مفعول. اگر نشان مفعول را دکھ جائے تو سمجھیے اس سے پہلے مفعول ہے. بھلے بھی فرمائی نہاد ہمیشہ قید زمان خدا مفعول را نشان مفعول شکر میکنیم. را اگر نشانی ہے شکر میکنیم فعل ہے. بھلے ہم ہمیشہ خدا کا شکریہ کرتے ہیں. میں نے 2 دن پہلے اپنے کپڑوں کو دھویا.
میرے دادا کل یا دونوں میرے نانا مطالعے میں پچھلے گئے سال دنیا سے گزر گئے. چلے طلبہ گئے. اسٹوڈنٹ مطالعہ کرتے. لطفاً توجہ کنید دوستان. آپ نے ان ہم خیلی مہم میں لیکن بہت آسان ہے, بہت آسان. آپ نے واو عطف پڑھا ہوگا, جنہوں نے عربی پڑھی انہوں نے واو عطف پڑھا ہوگا. واو عطف ایک واو ہوتی ہے, واو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ جوڑ دیتی ہے, وہ جوڑ دیتی ہے. مثلاً تکلیف علی نویش, علی علی تکلیف نویش, فاطمے تکلیف نویش, فاطمے فاطمہ تکلیف نویش, فاطمے تکلیف, یہ دو الگ الگ جملے ہیں, فاطمے تکلیف نویش. نویش, لیکن اگر اس میں واو آ جائے پہلے نہ یہاں پہ آئے تو پھر جوڑنا ہو تو کیسے جوڑیں گے؟ علی نے علی تکلیف فاطمہ, نویش, فاطمہ کی میری تکلیف فاطمے نویش, وہ علی تکلیف علی نویس. اور فاطمے فاطمہ وہ تکلیف علی وہ نوشتن. فاطمے. فاطمہ کو علی علی تکلیف علی نویس. تکلیف فاطمہ کو علی نویستان. تکلیف نوشتن, نویستان. نوشتن, دیکھا آپ نے واو نے دو بڑے بڑے جملوں کو مختصر کر دیا. بھلے بولے فاطمہ و علی بولے آقا. تکلیف نویستان, فاطمہ و علی تکلیف نوشتن, نوشتن. نویستان. باقی متوجہ شدید؟ بولے بلے آقا. بلے. الان دقت کنید, الان اینجا دقت کنید. حسن حسن سیب رافور, حسن حسن سیب سیب رافور, حسن سیب رافور, انار رافور. جوڑنا ہو تو حسن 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 سیب و سیب و انار انار را را خورد, حسن سیب و انار رفض. انار رافور. انار رب, دیکھا آپ نے واو جو ہوتی ہے وہ دو کو ایک کر دیتی ہے, دو کو. یہاں ایک نہاد کے بارے میں دو نہاد نے الگ الگ ایک ہی کام کیا تھا, دو الگ الگ نہاد نے ایک ہی کام کیا تھا, لہٰذا دونوں نہاد کو واو نے جوڑ دیا, فاطمہ کو علی. یہاں ایک ہی نہاد نے ایک بار ایک بار کام کیا تو دونوں تو کو جوڑ دیا, ومقا تو سیب و انار رکھو. بھلے متوجہ شدید؟ بولے یہ ہے آقا. واو. بولے بلے. آقا اس سیب و انار مفعول ہے, آقا سیب و انار مفعول ہے. بھلے را نشان ہے. بلے, علی تکلیف می نویس, فاطمه تکلیف می نویس. واو, علی و فاطمه تکلیف می نویستن. واو نمبر ایک, نمبر ایک, نمبر ایک. حرف ربط, اسے کہتے ہیں حرف ربط, یعنی آپس میں تعلق دینے والا, جوڑنے والا حرف. کلمہ ایک ایسا کلمہ ہے کہ دو واضح کہ جو دو ورڈز کو یا دو جملے کو یا دو عبارت کو ایک دوسرے سے جوڑ دیتا ہے, پیوند دے دیتا ہے, جوڑ دیتا ہے. حرف یہ ربط, جو حروف ربط ہیں یا تو وہ سادہ ہوتے ہیں سمپل, جیسے اکیلے واو ہے, تا ہے, اما ہے, ولی. آپ نے دیکھا تھا نہیں, من بریانی دوست, من مثلا من بریانی دوست دارم, اما دوست, اما ہی دوست دارم, اما یہ من ماہی دوست دارم ایک الگ جملہ ہے, دوستان بریانی دوست دارم الگ جملہ ہے, لیکن آپ اپنی طرف دے دیا, من بریانی دوست دارم, اما دوستان ماہی دوست دارم. ولی بھلے اگر پاس چون کے زیرا, یہ سب وہ حروف ہیں جو سادہ ہیں اور یہ حرف ربط ہیں, دو جملوں کو یا دو ورڈز وغیرہ کو جوڑتے ہیں. یا تو پھر وہ مرکب ہوتے ہیں برائے ان کے, درحالی کے, چرا کے, بھلے پسازان, یہ مرکب اضافہ ہے. با اضافه کردن واژه. دوستان وقتی پردہ بخوانیم چون وقت هم تمام شد. اعلان دقت با اضافه کردن واژه ها, ورڈز کا اضافہ کر کے جملے کو کامل تر کرنا ہے. جواد خرید دیکھیے ایک نہاد ہے, ایک فعل ہے, جملہ ہے, لیکن ان ورڈز کو اضافہ کر کے جملے کو بڑھائیے. جواد خرید, جواد دیروز دو پیراہنے دو آبی پیراہن آبی خرید. خرید. جواد دیروز دو پیراہن آبی دو خرید. پیراہن آبی خرید. پیامبر به دنیا آمد, پیامبر نهاد, به دنیا آمد فعل. پیامبر 17 ربیع الاول
بله روز جمعه جمعه در مکه دنیا آمد. دیکھیے یہ دیکھیے یہ قید زمان ہے روز جمعے ہفتہم ربیع الاول زمانے کی قید ہے، لیکن مکہ زمانہ تھوڑا ہی ہے، مکہ مکان ہے، جگہ ہے، اسے کہتے ہیں زمان وہ قید مکان. ایک ہوتی ہے قید زمان، ایک ہوتی ہے قید مکان. مکان کی بھی قید لگا سکتے ہیں، جگہ کی بھی. بھلے پیامبر ہفتہم ربیع الاول روز جمعے در مکے بھی دنیا آمد. ریحانے پہ بازار رہا، ایک نہاد ہے ایک فعل ہے، لیکن ریحانے برائے خرید وسائل منزل ہمراہ ہم سرس پہ بازار بازار رہا. بھلے من برداشتہ میں نے اٹھایا ایک نہاد ایک فعل. من امروز صبح کیفو کتاب امرا از روی میز برداشتم. من امروز صبح کیفو کتاب امرا از روی میز برداشتم. لطفاً جایگزین کنید. پدرم دیروز به خاطر درس خواندن مرا تشویق کرد. میرے پاپا نے کل میرے درس پڑھنے کی وجہ سے مجھے شاباشی دی. مثلا بفرمائید استاد مان عرشی حسین استاد مان دیروز کوئی تو بولے، سبھی بول لیجیے. استاد مان دیروز به خاطر درس خواندن مرا مرا تشویق تشویق کرد. بھلے تشویق نہیں کر پدرم یہاں بدل جائے گا در زمانے کودکی. مثلا بخاطر درس خواندن تشویق نیکر میکر. پدرم مطلب تشویق دوران می‌کرد. کودکی در دوران کودکی به خاطر بخاطر درس درس خواندن خواندن مرا مرا تشویق می‌کرد. پدرم هر روز به خاطر درس خواندن مرا تشویق می‌کند. پدرم پچھلے کی بات چل رہی ہے. ہر روز میں آگا ہر تو روز ہر روز پچھلے سال کا بھی ہو سکتا ہے نا استمراری. بھلے آگا میکند. در دوران کودکی مثلا ہر روز تشویق میکر. آگا میں نے تھرڈ والا جملہ بنایا ہر روز. ہاں ہر روز کے ساتھ بھی آ سکتا ہے استمراری. بھلے آگا پدرم ولی دیروز به قرآن اخلاق خوب دیروز به خاطر اخلاق خوبم بے مرا اخلاقی خوبم مرا تشویق کرد. نہ کر خالی یہاں پہ کر دے. پہلے پدرم دیروز به خاطر اخلاق خوبم مرا تشویق کر. میرے پاپا نے کل میرے اچھے اخلاق کی وجہ سے مجھے شاباشی دی. مخالف واجہ ہے زیرہ بگوید. مخالف شروع کردن تمام کردن. غایب حاضر حاضر. مخالف دیر زود. زود مخالف احترام گذاشتن بی احترامی بی کردن. احترام کردن. مرتب مخالف مرتب نامرتب مخالف مشکل مشکل آرام راحت مخالف با بی ادب ادب بی ادب. دوستان خیلی مهمه. فقیر مخالف فقیر ثروتمند ثروتمند مخالف شاد غمگین خوشحال خوشحال. مخالف مهم بی بی اهمیت. اهمیت مخالف به دنیا از آمدن از دنیا از دنیا دنیا رفتن مخالف عذاب جشن عذاب خدمت خیانت مخالف متوجه شدید دوستان. بله وقت تمام بله. شد دوستان. دوستان وقت تمام شد. لطفاً پاس دید آپ سے کل سوال کیے جائیں گے، جواب دیجیے گا اور تبدیل کنید. ہر روز یہ تبدیل کرنا ہے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا نے کی خدا حافظ شما دوستان. خدا حافظ شما دوستان. خدا نگهدار شما.